من به خاطر تو به این زندگیم برگشتم. خوبه، حداقل این یادت اومد. حالا که به این زندگی برگشتی، چرا با همدیگه این زندگی رو شروع نکنیم؟ هفته دیگه میتونیم ازدواج کنیم. دوست نداری این اتفاق بیفته؟ ثریا، ببین من فکر میکنم همه چی خیلی زود داره پیش میره. چرا؟ مگه نمیخوای با هم ازدواج کنی؟ آخه چی؟ یعنی میخوام بگم چرا انقدر فکر میکنی؟ تو منتظر چی هستی؟ زویا، تا کی میخوای تو این اتاق بشینی و زانوی غم بغل بگیری دخترم؟ قصه برای چیزی که تموم شده چه فایده داره؟ تو هنوز خیلی فرصت داری. چیزی که به من گذشته یه کابوس بد بوده. میخوام همشو فراموش کنم. خب پس باشو حاضر شو، برو بیرون بگرد، دوستاتو ببین. اصلا یه کاری کن، اون آرشینو صدا کن، باهاش بهت خوش میگذره ها؟ خب مامان، یه چیزی میخوام بهتون بگم در مورد جنیده. با جنید حرف زدی؟ آره؟ چی گفت؟ اون میخواد منو ببینه. بعد تو چی گفتی؟ میخواستم اول از شما اجازه بگیرم. آره من اجازه میدم، ولی من خودم میخوام که تو بری بیرون، خوش باشی، دوستاتو ببینی و خوش بگذرونی. زویا، من نمیفهمم که چطوری ظلم و اذیتی که به تو کردم و جبران کنم. من در اصل میخواستم با تو خودم از تلخی‌های گذشتم نجات بدم، ولی نمیدونستم دارم تو رو تنبیه میکنم و خودم گناهکار میشم. منو ببخش دختر. مامان آخه این حرفا چیه که میزنی؟ من هیچ گله‌ای ازتون ندارم. شما هم اینقدر ازم عذرخواهی نکنین و شرمندم نکنین. هر اتفاقی که برام افتاده تو تقدیرم نوشته. آره، تو این که شکی نیست که تقدیر ما انسانا رو خدای متعال تو آسمونا نوشته. ولی وقتی ماهایی که رو زمینی میخوایم تقدیر رو عوض بکنیم گناهکار میشیم. من اذیتت کردم، منو ببخش دختر. آخه مامان این چه حرفیه که میزنید؟ من هیچ شکایتی از شما ندارم. من میخوام اول کارم جور شن بعد تصمیم بگیرم. یعنی به جز این چیز دیگه ای نیست نه؟ مطمئنم چیز دیگه این نیست. جنید، تو یه خواننده معروف بودی، هستی و میمونی همیشه. آره ثریا، تو خیلی لطف داری، ولی خودت خوب میدونی، بقیه هم میدونن من این کارو ول کرده بودم. یه چیز دیگه هم هست، اینم میگن که من با حمایتای تو روپا شدم. میدونیم که این راسته. جنید، برام مهم نیست مردم چی میگن. اینو میدونم که من هر چی دارم همش برای توه. الان میخوام خودمم برای تو باشم، چون به جز تو من کس دیگه هیو ندارم. بابا منو بدجوری گیر انداختی یا ولی الان خودت گیر افتادی. ولی نه، چی کار داشته میکنی؟ باش، اینجا رو نگاه. صبر کن ببینم چی شد. آخه دختر عزیز من چقدر خوشگل شده ماشاءالله. ببینم شما دارین جایی میرین؟ نه من نه.
زویا داره میره. خوب شد از اتاقت اومدی بیرون دخترم، وگرنه فکر میکردم تو اتاقت میخوای حبس بمونی. بابا من دارم میرم جنیدو ببینم اگه شما به هم اجازه بدین. آره دخترم، من بهت کاملا اعتماد دارم. به خودت اعتماد داشته باش دختر جون. زویا من خودم میرسونمت. بعدم با هم بازی میکنیم بابا. باشه عزیزم، خوبه. بریم. سلام. بیا زویا. سلام. منتظرت بودیم. سلام. خوبم، تو چطوری؟ خوبم، ممنونم. خیلی خوب، بشینیم. حتما. حالت چطوره زویا؟ من خوبم. تو حالت خوبه؟ منم خوبم. سریا رو دیدی؟ ایشون دوستمه. دوست؟ فقط دوست؟ یه دوست خیلی ویژه. میدونی زویا، من خیلی خوشحالم تو با همونی. الان یه فرصت دوباره پیدا کردی که زندگی تو از نو شروع کنی. من اومدم از ایشون تشکر کنم. البته نباید تنها می اومدم اینجا، باید دوستامم می آوردم. دیدی جنید من چی گفتم؟ تو خیلی خوششانسی که همچین دوست خوبی داری. شما اینجا خیلی خوش گذروندید. تو، فسی، زویا، آرشین، عجب جمعی بودیم. همینطوره، ما دوستای خیلی خوبی بودیم. بس دیگه، حوصله‌مو سر نبر. بگو ببینم کنسرتت کیه ها؟ یه کنسرت تو راه خیلی زود. جدی؟ ما دوتا هم میای. باشه، چرا که نه؟ من براتون بلیت میفرستم. دوتاتون بیایید. خوبی؟ حالا بگین چی میخورین؟ منو نداره. وای زویا، چقدر تو این عکس کنار جنید قشنگ شدی. اینو ببین. چی شده زویا؟ از وقتی جنیدو دیدی ساکت شدی عزیزم. نه اصلا اینطوری نیست. تو الکی اینطوری فکر میکنی. جدی؟ باشه، من اینجوری حس کردم. اگه نمیخوای چیزی بگی باشه، بحثش جداست. من که گفتم اونطوری که فکر میکنی اصلا نیست. من خیلی عذاب وجدان دارم. فکر میکنم جنید به خاطر من خیلی اذیت شده. آرشین نگو زویا. اصلا میدونی چی؟ تو خیلی تو دل جنید جا داری. اون تو رو خیلی دوست داره. هر چقدرم که تو اذیت شدی و ناراحت بودی، جنید بیشتر بوده. اون خیلی واسط نگران بود. میدونم اون همیشه تو دلم جا داره، ولی الان یکی دیگه تو زندگیشه. سریا خیلی خوبه، خیلی خودمونی با هم برخورد کرد. اون دختر خوبیه. ببین، ممکنه که عشق اونا یه طرفه باشه، فقط سریا اونو دوست داشته باشه. اینم ممکنه که جنیدم دوستش داشته باشه. من نمیتونم چیزی در این مورد بگم، ولی اگه تو بخوای میتونم از جنیدم بپرسم. نه باهاش هیچ حرفی نزن. نمیخوام بحثای قدیمو دوباره پیش بکشم. میدونی که دیگه نمیخوام دوباره خودمو مسخره کنم. زویا لطفاً، تو و جنید الان عاقلین، میتونین واسه خودتون تصمیم بگیرین. نه عزیزم، من نمیخوام جنید به خاطر من دوباره درگیر مشکلی بشه. اون تو زندگیش خوشحاله، بذار خوشحالم بمونه. جنید زنگ میزنه. زویا ما میتونیم، من باید ببینمت. خب یه چیزی میتونیم هم دیگر ببینیم؟ باشه، من میام. باشه، پس منتظر میمونم. خدافظ. دیدی؟ من چی گفته بودم؟ که اون دوباره حرف دلشو میزنه. آرشین اصلا اینطوری نیست. جلوی خودش هم اینطوری حرف نزن لطفاً. باشه خب نمیگم. حالا کی میخوای بری؟ با خودت میرم، تنها نمیرم اونجا.
چرا؟ من کجا بیام؟ من نمیام. چرا نمیای؟ تو همیشه پیشم بودی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کجا بودی؟ من راستش داشتم از اینجا رد می شدم. گفتم برم یه سر به زویا بزنم. یه فکر و خیالای عجیبی به سرم زده بود میدونی، ولی اون انگار خوابیده. شکر خدا. زویای ما بچه خیلی شجاعیه، خیلی صبوره. انشالله خوشبخت میشه. انشالله خدا به خیر میگذرونه. خیلی خوب، بیا بالا. گوش کن، تو هم منو ببخش. من بهت بد کردم. من فریبت دادم. من مقصرم. لطفاً منو ببخش. به خاطر فریبی که منو دادی همون 20 سال پیش بخشیدمت عزیزم، ولی ظلمی که به زویا کردی رو هیچ وقت نمی بخشم. من هیچ وقت نمیتونم تو رو ببخشمت. جونید، مراسم مایون من بود. تو چرا داری اینطوری میکنی؟ یعنی مشکل تو چیه؟ چیزی نشده. منم چیزیم نشده. شاید هم همین بزرگترین مشکل من باشه. ولش کن. ببین کارت عروسیمون چاپ شده. ببین دیگه، خیلی خوشگله نه؟ بعدم این که داره عروسیت میشه. بعد هیچ کدوم از دوستات خبر ندارن. میخوام بگم میخوای دعوتشون کنی یا نه؟ چی شده؟ چرا قیافت این شکلیه؟ چرا انقدر ناراحتی؟ گوش کن جونیت. هی گوش کن ببین چی میگم. فکر و خیالتو بنداز بیرون باشه؟ برو به خودت برس. کارت خیلی خوبیه. من فقط تنبل شدم، برای همین اصلاح نکردم، ولی روزی که عروسیمونه اصلاح میکنم میام. نگران نباش. باشه، من میدونم چطوری سر حال میشی. چطور؟ زویا، منظورم اینه به زویا زنگ بزن. برو دوستاتو ببین، حتما خوش میگذره، حالتم سر جاش میاد. بعدش هم باید دعوتشون کنی. چطوره؟ باشه، بهش زنگ میزنم. حالا بگو ببینم کارای تو چطور پیش میرن ها؟ همه چی خوب پیش میره به جز تو. انگار خیلی دپرسی. دپرس نیستم، فقط یه کوره تنبلم. خوب میشه. میخوای چای درست کنم؟ باشه آره. برم درست کنم. تو هم واسم یه آهنگ بخون باشه؟ باشه. چه کار خوبی کردی آرشی که با زویا اومدی اینجا، وگرنه ما باید میمدیم خونت. خونه من؟ آره، واسه دادن کارت عروسی. ما داریم عروسی میکنیم. شما دوتا حتما باید به مهمونی ما بیاین باشه؟ ما دوست داریم شما هم باشین. میاین دیگه؟ آره حتما میایم.
تو دعوت کردی مگه میشه نیای؟ باشه پس باید زودتر بیاین قبل از رسیدن مهمونا. خب آره، واسه دادن کارت عروسی ما داریم عروسی میکنیم. شما دوتا حتما باید به مهمونی ما بیاین. ما دوست داریم که شما هم باشید. میاید دیگه؟ باز چی شده؟ نمیدونم رفیق، خودمم نمیفهمم. من که خیلی خوشحالم. تو ازدواج میکنی و سر و سامون میگیری. ثریا دختر خیلی خوبیه، میدونی کنارش خیلی موفق میشی، باور کن. ولی میدونی چیه؟ من فقط دارم ثریا و خوشحال شدن اون رو میبینم، ولی من خودم کجام اصلا نمیتونم درک کنم. واضح بگو الان مشکلت چیه؟ من که تا اسم زویا رو میارم قیافت میره تو هم، ولی حقیقت زندگی من اینه که دلم فقط با اسم زویا آروم میشه. آخه حالا یه دفعه زویا از کجا اومده وسط؟ با کاری که اون باهات کرده من بازم خیلی کم ازش عصبانی هستم. زویا وسط نیست، اون همه جا هست. حقیقت همینه که دل من فقط با اسم زویا آروم میشه. ببین من نمیدونم چه حسی نسبت به زویا داری، ولی اینو میدونم که اول فقط میخواستی کمکش کنی. حالا حالش خوبه دیگه، تو خونه خودشه، جاش هم امنه. تو هم نباید دیگه بهش فکر کنی باشه؟ خب من که دارم میگم، حس میکنم بدون زویا وجودم کامل نیست. من حتی از سکوتش هم خوشم میاد. دیروز دیدمش و یک کلمه هم حرف نزد، ولی میتونستم کلماتش رو حس کنم. باور کن. بابا بچه مجنون، از این احوالات بیا بیرون. من نمیذارم به ثریا بی‌وفایی بکنی. منم نمیخوام ثریا رو ناراحت کنم. خودم میدونم، چون اون وقتی بهم کمک کردش که من بدجور زمین خورده بودم. خب این محبتش یادت باشه و فقط به فکر ازدواج با اون باش. ببین جنید، کی میتونه بهتر از تو بی‌وفایی رو درک کنه؟ ببین اون دختر خیلی خوبیه. خواهش میکنم این کارو نکن. خیلی خوب باشه، به من گوش کن. همه کارای عروسی انجام شده، تو هم اصلا نگران هیچی نباش. باشه؟ این قیافتم درست کن، این لباستم پاشو عوض کن، حاضر شو دیگه. بدو. آفرین، زود باش. بلند شو. برو بلند شو. باشه. تو با هر دختر دیگه هم ازدواج کنی من حتما عروسیت میام. میخوام ببینم وقتی داماد میشی چه شکلی زویا میشی. من این کارو نمیکنم. تو چقدر خودخواهی، فقط نگران خودتی، کاری به من نداری. ببینم تو میدونی این حرفا چقدر ناراحتم میکنه. زویا بهت قول میدم اگه بخوام ازدواج کنم فقط با تو ازدواج میکنم، هیچ وقت با دختر دیگه ازدواج نمیکنم. جدی؟ بهت قول میدم. داری جایی میری دخترم؟ بله خب، به مناسبت برگشتن جنید دوستم یه مهمونی گرفتن، دارم میرم اونجا مامان. آره دخترم، حتما برو.
من به معین میگم که حتما بیاد دنبالت. ببین چی میگم. میخواستی یه چیزی در مورد جنید به زویا بگی ها؟ زویا عزیزم، من هم پدرتم و هم دوستتم. من میخوام دیگه از این به بعد تو خودت برای زندگی تصمیم بگیری عزیزم. تنهایی. اگه جنید ازت خواستگاری کرد، فقط و فقط به حرف دلت گوش بده دخترم. همون کاری هم بکن که دلت میگه. باشه؟ حالا برو. چشم. خدافظ. خداحافظ عزیزم. ازدواجتون مبارک باشه. ممنونم خاله جون. اومد. سلام خاله، حالتون خوبه؟ خوشبخت بشی پسرم. خداحافظ. برمیگردم. خیلی خوشتیپ شده نه؟ خیلی دوستاشم دارن میان، نمیدونم کی برسن. اومدن. چطوری زویا؟ خوبم، تو چطوری؟ ممنونم. سلام آرشین. سلام. مامان ایشون آرشینه، ایشون هم زویاست، بهترین دوست جنید. سلام. باشه دیگه، تو هم برو زود حاضر شو. چشم. من پیش مهمونا هستم. باشه. برو دخترم. زویا تو امروز من آماده میکنی؟ لباسم اون بالاست، خودت هم که خوب میدونی جنید چی دوست داره. هالو آقا، به چی فکر میکنی؟ کی حاضر میشی پس؟ بلند شو. آفرین. زود حاضر شو. بلند شو. هر وقت از جنید میپرسم دوست داره من چه رنگ لباسی بپوشم، هیچ علاقه ای نشون نمیده. بعد هر وقتم ازش میپرسم میگه آره خوب شدی، آره بهت خیلی میاد و از سرش وا میکنه. بعضی وقتا حس میکنم از ته دلش تعریف نمیکنه. آره ولی از زویا خوب، از زویا خیلی تعریف میکنه. زویا تو بهترین دوستش نیستی، تو بوت اونی. امروز منو عین خودت درست کن باشه. میخوام دقیقاً عین تو بشم. این لباس عروسیمه. خیلی قشنگه. دامنم حسینه. زویا اینو تنت کن ببینم. آخه من چرا بپوشمش؟ این لباس عروسی خودته. زویا تو که به هم گفتی کمکم میکنی حاضر شم. نه عزیزم، من نمیتونم بپوشم. برای چی نمیتونی؟ تو بپوش، اگه بهت میومد منم تنم میکنم باشه. فقط میخوام ببینم تو تنت چطوریه. لطفاً. اونجا هم سرویس ستم هست، هم لوازم آرایشم. قشنگ حاضر شو، بیا ببینم چطوری شدی. لطفاً. باشه. عجله کن، دیره. همه مهمونا آمدن و وقت عقد شده. تنگه، نمیخوام اینا تنم کنم. خودت چاق شدی. بعد سر این لباس خالی میکنی؟ منم برات میبندم. من نمیتونم ازدواج کنم. چرا نمیتونیم؟ مگه خال شدی تا؟ تو دلم غمه و با این غمم نمیتونم ازدواج کنم. خب برو این غمتو بذار کنار و بیا سر عروسیت باشه. میخوام همین کارو بکنم. من همه چی رو تعریف میکنم. هر چی تو دلمه، هر چی تو سرمه، همش. حالا میبینی. سریا، میخوام یه چیزی بهت بگم. لطفاً عزیزم منو نگاه نکن. نمیتونم باهات چش تو چش حرف بزنم. سریا، من ازت خوشم میاد.
تو هم بهترین دوست منی و هم وقتی که کاملا تنها شده بودم بهم کمک کردی، منو بلند کردی و من واقعا ازت ممنونم. خیلی لطف کردی و این کارو برام انجام دادی، ولی تو فقط دوست منی. عشق من هنوزم فقط برای زویی است. اون عشق اول منه، هر کسی نمیتونه فراموش کنه. ثریا، من ازت میخوام تو این ازدواج رو قبول نکنی، لطفاً. من خیلی منتظر بودم. میخواستم این چیزها رو راحت تر به من بگی. شکر خدا سوء تفاهم شد و حرف تو به هم زدی. تو چه دوستی هستی؟ تو چطوری فکر کردی من نمیتونم حرف دل تو رو بفهمم؟ همه حرفای نگفته تو همه‌شو خودم میدونم. سعی کردم تو چشمات خودم رو پیدا کنم، ولی فقط زویا رو دیدم. من خیلی وقت پیش میدونستم که تو فقط با زویا عروسی میکنی. ثریا، من متاسف. پشیمون همه‌شو باش. من همیشه دوستت بودم، هستم و همیشه خواهم بود. زویا رو ببرش پایین. امروز عقد شما دوتاست. همه مهمونا منتظرن. ثریا، من متاسفم. ثریا، ممنونم ثریا، خیلی ممنونم. زویا، با من ازدواج میکنی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. لا اله الا الله محمد رسول الله. الان چه وقت نماز خوندنی؟ داشتم نافله میخوندم. حس میکنم که زویا امروز به دعای من نیاز داره. خاطره تو یه مادری، دعای مادر خیلی زود قبول میشه. لطفا تو هم بیا براش دعا کن. من با چه روی براش دعا بکنم؟ من که همیشه همه چیو ازش گرفتم. نمیدونم چطوری جلوی خودم سرمو بالا بگیرم.
خاطره باور کن، خدا خیلی مهربونه، خدا خیلی رحم میکنه. برای بخششم یه اشک پشیمونی کافی عزیزم. آره ولی من دیگه هیچی ندارم، هیچی. وگرنه اینقدر زندگی رو به زویا سخت نمی گرفتم. آه یه بیچاره، اشک یه آدم پشیمون از خیلی از عبادت ها بالاتره، خیلی بالاتر. براش دعا کن. زویا تو یه چیزی بگو دیگه. بگو بله، مثل عروس ها. زویا تو با هم ازدواج میکنی؟ لطفا یه بار بگو بله. مگه چی میشه زویا؟ آها، بی زویا تا زمانی که از مامان باباش اجازه نگیره دست به هیچ کاری نمیزنه، درسته؟ این که دیگه ازدواج شوخی نیست. باشه، پس زنگ بزن خونه و ازشون بپرس. بگو که یه خواننده داره از دخترشون خواستگاری میکنه. ناراحت که نمیشن نه؟ بابا جنید از هم خواستگاری کرده، میخواد با هم ازدواج کنه. منم دلم میخواد بقیه زندگیمو کنار جنید بگذرونم، البته اگه اجازه بدین. باشه زویا، تو میتونی با جنید ازدواج کنی. مامان، ما این ازدواج رو از ته دل قبول میکنیم. چی شد؟ اونا قبول نکردن. چی؟ تو رو خدا راستشو بگو لطفا. آره؟ جدی میگی؟ خدایا ببخش، خدایا ببخش. خدایا شکرت. توبه‌مو قبول کن خدایا. اشتباهمو ببخش پروردگار. دخترمو خوشبخت کن. اشتباه منو ببخش خدا. دخترمو خوشبخت کن. آمین آمین. خدایا منو ببخش، منو ببخش، ببخش خدایا. خدایا شکرت، خدایا شکرت. منو ببخش خدا، منو ببخش.
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.